هموطنان و یاران شورشگر، قیام شکوهمند ایران که در 36مین روز خود همچنان کاخ ستم و جنایت و بیداد ولایت فقیه را می‌لرزاند، حالا در تظاهرات شما پیام پرقدرتی را به جهان می‌رساند. به رهبران 27 کشور عضو اتحادیه اروپا که حالا در بروکسل گرد آمده اند و به همه رهبران جهان پیام قیام ایران این است که عهد آخوندها به سر آمده است. روزگاری که سیاست بین المللی در قبال ایران بر اساس رابطه با این رژیم تعریف شود به پایان رسیده است. اکنون این مردم ایران و قیام و مقاومت ایران است که حرف آخر را میزنند. مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم را به رسمیت بشناسید. در 5 هفته گذشته به یمن خونفشانی فرزندان فداکار ایران، به ویژه دختران قهرمان در قیام، عزم راسخ ایران و ایرانی برای به زیر کشیدن تمامیت این رژیم ضد ایرانی به جهانیان نشان داده شد. این قیام و خروش جوانان شورشگر و قیام آفرین خامنه‌ای را آماج اصلی خشم و بیزاری عمومی کرده است. رو آوردن آخوندها به جنایت و کشتار به این دلیل است که راه حلی ندارند. در زندان اوین یگان ویژه خامنه‌ای در شامگاه 23 مهر با حمله به زندانیان بی‌دفاع در یک طرح از پیش آماده شده به یک جنایت هولناک دست زد که مصداق بارز جنایت علیه بشریت است. پاسداران برخی از زندانیان را از پشت بام به پایین پرتاب کردند. بسیاری را هدف شلیک مستقیم قرار دادند. به محیط بسته بندها آنقدر گاز اشک‌آور شلیک کردند که زندانیان در حال خفگی قرار گرفتند. بر سر و بدن زندانیان تا حد مرگ با باتوم و شوکر میکوبیدند. در نتیجه بین حداقل 30 تا 40 زندانی که در حال گذراندن دوره محکومیت خود بودند به قتل رسیدند. 10 زندانی دیگر هم مجروح شده اند که تا همین امروز از مداوای آنها جلوگیری شده و با بدنهای پر از گلوله‌های ساچمه‌ای رنج میکشند. ملل متحد باید هرچه سریعتر یک هیئت حقیقتیاب بین المللی تشکیل دهد تا در اسرع وقت با حضور نماینده‌ای از جانب مقاومت در زندان اوین آثار جنایت علیه بشریت را ببیند. شخصاً در همون شامگاه 23 مهر از دبیرکل ملل متحد آقای گوترز درخواست کردم که تشکیل هیئت حقیقتیاب درباره فاجعه اوین را اولویت بدهند. مقاومت ایران در سطح بین المللی این هدف را با تمام قوا پیگیری می کند. خانواده های زندانیان سیاسی هوادار مجاهدین با تاکید بر مسئولیت مستقیم خامنه‌ای همه روزه در برابر اوین جمع می شوند. در خارج ایران نیز ایرانیان آزاده و شرفنشان‌ها در چند پایتخت به تحصن دست زدند تا جامعه جهانی را به واکنش جدی در برابر این کشتار فجیع برانگیزند. اما بگذارید به آخوندها بگوییم این آتشی که بر سر زندانیان ما میریزید دور نیست که تمام رژیمتان را خاکستر کند. حربه سرکوب و کشتار نه دیکتاتوری شاه را از سرنگونی نجات داد و نه قادر است استبداد دینی را نجات بدهد. آخوندها به هر تقلایی دست بزنند در هر حال غیر ممکن است که به اوضاع سیاسی و اجتماعی و بین المللی قبل از شروع
این قیام ها بازگردند. شرایط کنونی فقط یک جهت، یک راستا و یک مقصد دارد و آن پیشروی بیوقفه قیام مردم ایران به سوی سرنگونی این رژیم است. دانش آموزان و دانشجویان و جوانان رزم‌آور میگویم خسته نشوید و خسته کنید و در مقابل سرکوب و جنایت آخوندها ناامید نشوید، بلکه مثل همین چند هفته شورش و قیام امید و باور را به همه جا ببرید، مقاومت کنید و بجنگید. این رمز پیروزی محتوم شماست. از اینجا به دولت‌های غرب میگوییم به خاطر منافع تجاری و سیاسی دیگر نباید آزادی و حقوق بشر و مقاومت ایران ذبح شود. این خروش قیام ایران است، در حالی که جهان امروز نگران جنگ افروزی‌های فاشیسم دینی حاکم بر ایران در خاک اروپا است. سرنگونی این رژیم نه تنها خواست مردم ایران، بلکه بیش از هر زمان دیگر نیاز مبرم صلح و آرامش و مبارزه با تروریسم در منطقه و جهان است. از اروپا و همه جهان می‌خواهیم که حق مردم ایران برای دفاع متقابل و مبارزه برای سرنگونی فاشیسم دینی و برقراری آزادی، دموکراسی و حقوق بشر را به رسمیت بشناسند. سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات را در تمامیت آن در لیست تروریستی نامگذاری کنند و مزدوران و مأموران آنها را از اروپا اخراج و پاسپورت‌های آنها را باطل کنند. گلوگاه‌های اقتصادی بیت خامنه‌ای و سپاه پاسداران را هدف قرار دهند. پرونده کشتار قیام و پرونده قتل عام‌های 67 و 98 به شورای امنیت ارجاع شود و مسئولان مستقیم این فجایع به ویژه خامنه‌ای و رئیسی در برابر عدالت قرار بگیرند. قیام ایران تا سرنگونی رژیم آخوندی با دختران و پسران و جوانان شورشگر و قیام آفرین به پیش میتازد. همانطور که مسعود گفته است باید آنقدر بجنگیم تا بند از بند فاشیسم دینی بگسلیم. باید آن را در تمامیتش سرنگون کنیم و ایران را پس بگیریم. انقلاب دموکراتیک مردم ایران پیروز می شود. درود بر همه شما.